سلام دوستان، به اولین ویدیوی چنل خوش اومدین. من میگل هستم و میخواستم باهاتون چند کلمه صحبت کنم. حقیقتش موقعی که میخواستم این چنل رو شروع کنم داشتم فکر میکردم که چرا دارم این کار رو انجام میدم. واقعیتش اینه که تاریخ برای من هیچ وقت یه روایت خسته کننده نبوده که بخوام از روی کتاب ورق به ورق بخونمش. به نظر من تاریخ مثل یه رمانه، یه داستانی پر جزئیات، پر از کرکترهای واقعی و به نوعی واقعی ترین داستانیه که تا حالا وجود داشته. هر بخش تاریخ برای خودش جزئیات خودشو داره و آدم میتونه تو هر کدومشون عمیق‌تر نگاه بکنه و به نظر من جذابیت تاریخ اینه. اگه با من موافقین یا این دید براتون جالبه، حتما چنل رو الان سابسکرایب کنین، زنگوله رو بزنین و ویدیو رو ببینیم. روز اول سپتامبر 1939 ساعت 5 صبح ناو جنگی اشلزویگ هولشتاین اولین گلوله جنگ رو شلیک کرد. این شروع رسمی جنگ جهانی دوم بود و همزمان لشکرهای آلمان از چندین جهت وارد لهستان شدند. آلمان از یک شیوه جدید استفاده می‌کرد، بلیتزکریگ یا جنگ برق‌آسا. این روش یه ترکیبی از سرعت و غافلگیری و هماهنگی بین نیروهای مختلف بود. هدف بلیتزکریگ اینه که با دشمن به طور مستقیم مقابله نکنن و به نوعی جنگ جهانی اول رو تکرار نکنن. هدف اینه که خط دفاعی رو دشمن رو از هم بشکنن و به سرعت پخش بشن. ارتش لهستان نسبت به آلمان ضعیف‌تر بود، هم از نظر تجهیزات و تکنولوژی و هم از نظر آمادگی. اما اونا تسلیم نشدن. توی نقاط مختلف کشور نیروهای لهستان مقاومت کردند و ورشو تا آخرین روزهای سپتامبر حفظ شد. اما مشکل اصلی لهستان این بود که انتظار داشت بریتانیا و فرانسه خیلی زود وارد عمل بشن. این دوتا کشور چند روز بعد به آلمان اعلان جنگ دادن، ولی عملاً اقدام خاصی نکردن. جبهه غربی کاملاً ساکت موند و این دوره به جنگ دروغین یا فونیوار معروف شد. یعنی وضعیتی که جنگ اعلام شده اما خبری از نبرد نیست. توی ایران دولت وقت خیلی سریع بی‌طرفی خودش رو اعلام کرد. روز 12 شهریور 1318 یعنی 2 روز بعد از شروع جنگ، ایران رضاشاه رسما بی‌طرفی خودش رو اعلام کرد. با این حال جامعه ایران به خصوص تهران تحولات رو از طریق روزنامه‌ها و رادیو دنبال می‌کردن. ایران اون زمان روابط اقتصادی زیادی با آلمان داشت و فضای عمومی جامعه نسبت به انگلیس و شوروی بدبین بود. اما داستان لهستان هنوز تموم نشده. روز 17 سپتامبر از شرق خبرهای جدیدی میاد. یک هفته قبل از شروع جنگ آلمان و شوروی قرارداد مهم امضا کردند. پیمان عدم تهاجم مولوتوف ریبنتروپ. ظاهرش ساده بود. ما به هم حمله نمی‌کنیم. اما پشت درهای بسته یه توافق پنهانی وجود داشت. تقسیم به اروپای شرقی بین حوزه‌های نفوذ دوتا قدرت و لهستان مرکز این تقسیم بود. یک هفته بعد بسته شدن قرارداد، آلمان از غرب به لهستان حمله کرد و شوروی هم آلمان رو تنها نذاشت. روز 17 سپتامبر 1939 ارتش سرخ از شرق وارد خاک لهستان شد. این دستور مستقیما از سمت استالین صادر شده بود با این توجیه که شوروی میخواد اوکراینیا و بلاروسی‌ها رو از تحت ظلم رژیم لهستان نجات بده. نیروهای شوروی بین 600 تا 800 هزار نفر بودند با حدود 5000 تانک و 3300 هواگرد. لهستانی‌ها که توی جبهه غربی هم داشتن میباختن، توان دفاع چندانی توی شرق نداشتن. یکی از اولین اقدامات شوروی برگزاری انتخابات تو مناطق اشغالی بود تا نبود مشروعیت سیاسی رو جبران کنه. شرق لهستان به خاک جمهوری سوسیالیستی شوروی اوکراین و جمهوری سوسیالیستی شوروی بلاروس ضمیمه شد. خیلی زود موج دستگیری، تبعید و سرکوب شوروی شروع شد. تا اوایل سال 1941 بیشتر از 320 هزار نفر از شرق لهستان به مناطق دورافتاده شوروی مثل سیبری تبعید شدند. در همین حین که لهستان از روی نقشه پاک شد، توی شرق آسیا ژاپن همچنان درگیر یک جنگ خونین با چین بود که 2 سال پیش شروع شده بود. اشغال نانجینگ و حملات هوایی به شهرهای چین یه بخش از استراتژی ژاپن برای گسترش حوزه نفوذش تو شرق آسیا بود. اما با توجه به پیمان ضد کومینترن که بین آلمان و ژاپن و بعدها ایتالیا امضا شده بود،
ارتباط‌های سیاسی اولیه بین نیروهای محور شکل گرفته بود. بریتانیا و فرانسه روز 3 سپتامبر 1939 به آلمان نازی اعلان جنگ داده بودند. اما در کمال تعجب هیچ اتفاقی تو جبهه غربی نیفتاد. نه بمبارونی، نه پیشروی، نه حتی یه درگیری جدی. این دوره که حدوداً 8 ماه طول کشید به جنگ دروغین یا فونیوار مشهوره. ارتش فرانسه پشت خط دفاعی ماژینو مستقر شده بود. این یه دیوار دفاعی بزرگ و پرهزینه بود که از سالها پیش برای حمله احتمالی آلمان ساخته بودنش. ولی مشکل اینجا بود که آلمان از پشت دیوار نمی اومد. آلمان مشغول آماده سازی بود، نه برای حمله مستقیم به فرانسه، بلکه برای عملیات بعدی تو اسکاندیناوی و منطقه بنلوکس. فرماندهان آلمانی از این دوره برای تقویت یگانها، جابجایی نیروها و طراحی برنامه تهاجمی آینده استفاده کردند. پاییز 1939 در حالی که آلمان لهستان اشغال کرده بود و جبهه غربی توی سکوت فرو رفته بود، شوروی تصمیم گرفت به یک کشور کوچیک تو شمالش حمله کنه. فنلاند بخشی از پیمان مولوتوف ریبنتروپ بود که قبلا راجبش صحبت کردیم. استالین ادعا میکرد که مرز غربی شوروی بیش از حد به لنینگراد نزدیکه. به خاطر همین از فنلاند خواست که بخشی از خاک خودش رو برای امنیت شوروی واگذار کنه. فنلاندی‌ها مخالفت کردند و در نتیجه روز 30 نوامبر 1939 ارتش شوروی وارد خاک فنلاند شد. فنلاند ارتش خیلی کوچیکی داشت، اما سربازاش به جغرافیای کشور، سرما و جنگ توی جنگل‌ها کاملا آشنا بودند. در حالی که دمای هوا گاهی به منفی 40 درجه می‌رسید، سربازای فنلاند با لباس سفید توی برف پنهان می‌شدند و با سرعت حمله می‌کردند. شوروی انتظار داشت که این توی چند هفته تموم بشه، اما با تاکتیک‌های چریکی فنلاند روبرو شدن و تجهیزات سنگینی شوروی توی جاده‌های یخزده گیر می‌کرد و نیروهای زرهیشون به راحتی از بین می‌رفتند. در نهایت شوروی موفق شد خطوط دفاعی فنلاند رو از هم باز کنه و ماه مارس 1940 توافق صلحی توی مسکو انجام شد. فنلاند مجبور شد بخشی از خاک خودش رو واگذار کنه، اما این پیروزی به بهای سنگینی برای شوروی تموم شد. بیشتر از 100,000 کشته و زخمی، رسوایی نظامی و خدشه بزرگی به اعتبار ارتش سرخ. اتفاقی که افتاد باعث شد که کل دنیا ضعف واقعی ارتش سرخ رو ببینن و این دو نتیجه مهم داشت. نتیجه اول تغییرات بزرگ نظامی ارتش سرخ که باعث شد این ارتش بهتر و بهتر بشه و نتیجه دوم باعث توهم نازی‌ها شد که فکر می‌کردن ارتش سرخ فقط اسم بزرگی داره. بهار 1940 سکوت جبهه غربی بالاخره شکست، اما نه تو فرانسه بلکه تو اسکاندیناوی. روز 9 آوریل 1940 آلمان یک عملیات نظامی بزرگ علیه دانمارک و نروژ شروع کرد. اسم این عملیات وزریبونگ بود. هدف این عملیات امنیت منابع حیاتی آلمان بود. آلمان بخش زیادی از آهن مورد نیازش رو از سوئد وارد می‌کرد و تو زمستونا این آهن اول به نروژ میرفت و از بندر نارویک به آلمان میومد. مشکل اینجا بود که آلمان نگران بود بریتانیا یا فرانسه بتونن این مسیر رو قطع بکنن. پس تصمیم گرفت که خودش زودتر وارد عمل بشه. دانمارک قربانی اول بود. صبح زود 9 آوریل نیروهای آلمان بدون اعلام قبلی وارد خاک دانمارک شدند و ارتش دانمارک هم مقاومت چندانی نکرد. در نهایت دانمارک بعد از 6 ساعت تسلیم شد. اما ماجرای نروژ پیچیده‌تر بود. نروژی‌ها مقاومت کردند و بریتانیا هم به کمکشون اومد. نیروی دریایی سلطنتی بریتانیا وارد منطقه شد و درگیری‌های دریایی خیلی بزرگ اتفاق افتادن. یکی از ناوهای بزرگ آلمان یعنی ناو بلوچر توسط توپخانه‌های نروژی غرق شد. با این حال آلمان موفق شد چند نقطه استراتژیک رو فتح کنه. با وجود کمک متفقین نروژ نتونست در برابر نیروهای زمینی، دریایی و هوایی آلمان مقاومت کنه و اوایل ژوئن 1940 آخرین نیروهای بریتانیایی خاک نروژ رو ترک کردند و نروژ به اشغال کامل آلمان در اومد. در نتیجه این شکست نویل چمبرلین نخست وزیر وقت بریتانیا استعفا کرد و جانشین اون وینستون چرچیل بود. بعد این پیروزی چشم فرمانده‌های آلمان به جنوب و غرب برگشت و هدف بعدی
هلند، بلژیک، لوکزامبورگ و در نهایت فرانسه بود. روز 10 می 1940 آلمان حمله بزرگی خودش رو به غرب اروپا شروع کرد. متفقین منتظر این حمله بودن، اما چیزی که ندیده بودن نقشه عجیب و خلاقانه ژنرال‌های آلمانی بود، مخصوصاً نقشه مانشتاین. فرانسوی‌ها انتظار داشتن حمله اصلی از شمال و از طریق بلژیک باشه، همون مسیری که آلمان تو جنگ جهانی اول استفاده کرده بود. برای همین بیشتر نیروهاشون رو به بلژیک فرستادن، ولی آلمان یه حقه بزرگ زد. تانک‌های آلمانی از جایی رد شدن که کسی انتظار نداشت. جنگل‌های آردن، منطقه کوهستانی و پوشیده از درخت که فرانسوی‌ها فکر می‌کردن تانک نمیتونه ازش عبور کنه، ولی تانک‌های آلمانی با سرعت از اونجا گذشتن و به پشت خطوط فرانسه نفوذ کردند. تو همین زمان هلند و بلژیک هم مورد حمله قرار گرفته بودند. ارتش هلند فقط چند روز مقاومت کرد و 15 می تسلیم شد. توی بلژیک وضعیت خیلی بهتر نبود و روز 28 می ارتش بلژیک تسلیم شد، ولی فرانسه هنوز تسلیم نشده بود. نیروهای آلمانی انقدر سریع بودند که ارتش بریتانیا و بخشی از ارتش فرانسه رو توی سواحل بندر دانکرک گیر انداختن. بریتانیا صدها کشتی نظامی و غیر نظامی برای کمک فرستاد و با دستور عجیب هیتلر مبنا به حمله نکردن به اینها بیشتر از 300,000 سرباز از دانکرک به بریتانیا منتقل شدند. اما فرانسه دیگه در حال فروپاشی بود، ارتشش عقب نشینی می‌کرد و خطوط دفاعیش شکسته شده بود. روز 14 ژوئن 1940 نیروهای آلمانی وارد پاریس شدند و فقط 4 روز بعد فرانسه درخواست آتش بس کرد. فرانسه به 2 بخش تقسیم شد. بخش شمالی تحت اشغال مستقیم آلمان و بخش جنوبی به دولت ویشی سپرده شد. دولت ویشی یه دولت دست نشانده بود که با آلمان همکاری میکرد، ولی به طور کلی بی‌طرف بود، حداقل رسما. توی روزهای آخر فرانسه، ایتالیا هم به آلمان ملحق شد تا جنگ چند جبهه‌ای بشه و با حضور ایتالیا مرز لیبی و مصر حالا نقطه تقابل جدید بریتانیا با نیروهای محور بود. بعد از سقوط فرانسه نوبت به جنوب رسید. پاییز 1940 موسولینی رهبر ایتالیا تصمیم گرفت بدون هماهنگی با آلمان به یونان حمله کنه. موسولینی امید داشت که بتونه یه بخشی از پیروزی‌های اروپا رو خودش بگیره و همه چی رو به آلمان نسپره، اما این حمله خیلی زود به فاجعه تبدیل شد. یونانی‌ها که تصور میرفت مقاومت خاصی نکنن، با تمام قدرت وایستادن و ارتش ایتالیا عقب رونده شد. حتی نیروهای یونانی وارد خاک آلبانی که اون موقع تحت اشغال ایتالیا بود شدن. موسولینی شکست خورد و حالا مجبور بود از هیتلر کمک بخواد. تو همین مدت اوضاع تو شمال آفریقا هم پیچیده شده بود. نیروهای ایتالیایی از لیبی به سمت مصر حرکت کرده بودند، اما ارتش بریتانیا که از مصر دفاع می‌کرد به سرعت ضد حمله زد و بخش زیادی از نیروهای ایتالیا رو عقب راند. هیتلر برای نجات متحدش جنرال معروف اروین رومل رو فرستاد. رومل با لشکر زرهی خودش معروف به آفریکا کور وارد لیبی شد و خیلی سریع توازن قوا رو تغییر داد. اون استاد فریب دشمن بود و توی مدت کوتاهی تا نزدیکی مرز مصر پیش رفت. اما قبل اون هیتلر باید موضوع یونان و بالکان رو حل می‌کرد. آوریل 1941 آلمان که پیشتر با بلغارستان، مجارستان و رومانی متحد شده بود به یوگسلاوی حمله کرد. ارتش یوگسلاوی فقط 11 روز زبون آورد و یونان هم با وجود مقاومت شدیدش تو کوهستان به سرعت سقوط کرد. بریتانیایی که برای کمک اومده بود مجبور به عقب نشینی شد. و در پایان بهار 1941 جنوب اروپا هم به تسلط کامل آلمان در اومده بود. – 22 ژوئن 1941 دقیقاً ساعت 4 صبح ارتش آلمان بدون اعلان جنگ با بیش از 3 میلیون سرباز، 3000 تانک و 2500 هواگرد به خاک اتحاد جماهیر شوروی حمله کرد. این عملیات به نام بارباروسا بزرگترین تهاجم نظامی تاریخ بود. نازی‌ها انتظار داشتن شوروی رو در عرض چند ماه شکست بدن. هیتلر میگفت کافیه که در خونه رو بزنیم و کل ساختار فاسد فرو میرزه. اما خیلی زود فهمیدن که ارتش سرخ به مراتب قوی‌تر از چیزی بود که بهش اعتقاد داشتن. آلمانیا از 3 محور وارد شدن: شمال به سمت لنینگراد، مرکز به سمت مسکو و جنوب به سمت اوکراین و قفقاز. اوایل پیشروی اونها خیلی سریع بود. صدها هزار اسیر گرفته شد، شهرهای بزرگی مثل اسمولنسک سقوط کردند
و نیروهای آلمانی به دروازه‌های مسکو رسیدن و نبرد بزرگی سر گرفت که توش آلمان برای اولین بار یه شکست نظامی بزرگ رو متحمل شد. بعد از نبرد مسکو ضد حمله شوروی شروع شد. با اینکه هوا خیلی سخت بود و پیشروی تقریباً غیر ممکن، اما نیروهای تازه نفسی که از تیبری رسیده بودن معادله رو تغییر دادن و تونستن آلمان رو عقب برونن. دسامبر 1941 ارتش سرخ با این کمک‌ها توی عملیات ضد حمله‌اش موفق شد آلمان رو از دروازه‌های مسکو دور کنه و نشون داد که شوروی هنوز زنده است. توی همون روزها یه اتفاق دیگه افتاد که جهان رو عوض کرد. 7 دسامبر 1941 نیروی هوایی ژاپن به پایگاه پرل هاربر آمریکا حمله کرد و این عملیات خسارت سنگینی به نیروی دریایی آمریکا زد. فردای اون روز آمریکا رسما وارد جنگ جهانی دوم شد و حالا یک متحد کلیدی دیگه بین متفقین بود. همون روزی که ژاپن به پرل هاربر حمله کرد، یه سری حملات دیگه به مستعمرات بریتانیا و متحداش هم انجام داد. مالزی، سنگاپور، فیلیپین و هنگ کنگ. این حملات بخشی از استراتژی ژاپن بودن که منابع طبیعی جنوب شرق آسیا رو بگیره. سال 1941 توی اوج جنگ جهانی دوم ایران یه موقعیت خیلی حساسی داشت. ایران مسیر حیاتی بود که تجهیزات به شوروی منتقل می شدن. این از طریق راه آهن شمال جنوب بود که رضا شاه قبلا ساخته بود. اما روابط ایران با آلمان نگرانی بزرگی برای بریتانیا و شوروی بود. دولت رضا شاه تلاش کرد بی‌طرفی خودش رو حفظ کنه، اما همزمان حضور نیروهای آلمانی و نفوذ اونها توی ایران زیاد شده بود. روز 25 آگوست 1941 نیروهای متفقین حمله هماهنگی به ایران کردند. نیروهای ایران مقاومت چندانی نکردند، به خصوص که رضا شاه به دلیل شرایط سختش تصمیم گرفته بود درگیر جنگ نشه. اما این اشغال باعث سقوط رضا شاه و روی کار اومدن پسرش محمد رضا پهلوی شد. با اشغال ایران مسیر امن برای متفقین به شوروی باز شد و این نقش مهمی توی تأمین تجهیزات جنگی توی جبهه شرقی داشت. برای مردم ایران حضور نیروهای کشورهای دیگه و تسریعات جنگ جهانی تو کشور تجربه سختی بود و ایران توی قحطی وحشتناکی گرفتار شد. خب دوستان، ممنونم که تا اینجا با من همراه بودین. قسمت اول تموم شد. امیدوارم لذت برده باشین. دوست دارم که نظراتتون رو حتما بشنوم. توی کامنت ها منتظرتون هستم و تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.